سلام بچه ها، امروز میخوایم با هم یه موتیویشن لتر رو بررسی کنیم. فرق موتیویشن لتر، کاور لتر و ستیتمنت آف اینترست رو بررسی کنیم، بدونیم که توی چه شرایطی از کدوم میشه استفاده کرد و چجوری میشه نوشتشون برای دانشگاه یا برای کار. اگه میایید اینجا و میخواید کار دانشجویی درخواست بدید چیکار باید بکنید توی موتیویشن؟ اول یه کاور لتر رو بررسی کنید. وقتی که کاور لتر می‌نویسید بستگی داره به ژورنالتون، ازتون بخواد که کوتاه نوشته بشه یا نه. گاهی بعضی ژورنالا میخوان که کاور لتر رو برای مجله میفرستید و بر اینه که وقتی مقالتون رو میخواید سابمیت کنید ازتون میخواد که یه توضیحاتی راجع به مقاله بدید، یعنی چرا اون مجله باید اصلا کار شما رو بررسی کنه و نوشته توی توضیحاتش که باید کوتاه باشه یا بلند باشه. اگه ننوشته بود که کوتاه انتخاب بکنید. اگه خودش نوشته بود بیشتر از مثلا 1000 لغت، شما بیشتر از 1000 لغت بنویسید و میتونید توی ورد چک کنید که چند لغت نوشتید. مواظب باشید برای کاور لتر معمولا و موتیویشن نباید بیشتر از یه صفحه بشه، چون اینم در نظر بگیرید اون ریویور مجله یا استاد دانشگاه که میاد بررسی میکنه یا اصلا رکروتری که میاد شما رو استخدام میکنه نمیتونه، وقت نداره که تصور کنید هر کسی 10 صفحه براش بفرسته، اون تایم رو نداره که بشینه بخونتش. پس قطعا کسی که 10 صفحه فرستاده همون لحظه ردش میکنه، چون اصلا وقت نداره. سعی کنید ماکسیموم 2 صفحه بشه، ولی خب 1 صفحه ایدئال ترین حالتیه که شما میتونید بنویسید. اگه خب برای مجله دارید میفرستید، اول اینجا اول اسمتون رو مینویسید، بعد آدرستون رو، یه آرم دانشگاه، لوگو دانشگاه رو مینویسید. با دیر ادیتور شروع میکنید. اگه هم دوست دارید اسمش رو بنویسید میتونید اسمش رو بنویسید، ولی خب مرسوم نیست. توجه داشته باشید که نامه های موتیویشن، استیتمنت لتر و استیتمنت آف اینترست و کاور لتر باید رسمی باشه. پس حتما دوستانه ننویسید و ادب و احترام رو رعایت کنید. سعی کنید در رسمی ترین حالت ممکن بنویسید. اول که میگید که مقالتون عنوانش چیه و با کی کار شده، اسمشون هم میارید، اسم کوآتراتون رو میارید، بعد میخواید توی چه ژورنالی چاپ بشه و چی توی مقالتون برتری کارتون رو نشون میده. چون کاور لتر بر اینه که مجله بدونه که آره کار شما از این لحاظ یونیکه و با بقیه مقاله هایی که چاپ شده متفاوته. اگه براشون اون قسمت کانتریبیوشن رو بولد نکنید، یعنی مشارکتتون رو بولد نکنید، براشون جالب نیست که چاپ کنن و حتما در آخر نامه ازشون تشکر کنید و بنویسید که منتظر جوابشون هستید. احتراما فراموش نشه. آخر سرم اسمتون، فامیلتون و آدرس ایمیلتون رو انتهای نامه بنویسید. اگه هم طولانی تر بود که همچنان مثل حالت قبلی آدرس، اسم مقالتون، با کی کار شده، اسم ژورناله که میفرستید، چرا این ژورنال باید مقاله شما رو چاپ کنه. بشینید توی قسمت aim and scope در بیارید که چرا مقاله شما برای اون ژورنال جالبه. اگه مثلا موضوعش محیط زیسته، موضوع ژورنال، مقاله شما محیط زیست موضوعش، حتما این رو توضیح بدید، یکم بیشتر توضیح بدید توی کاور لتر. اگه اصلا مجله برای فایننسه و شما کارتون محیط زیسته، نباید قطعا اون مقاله رو به اون مجله فرستاد، چون هیچ هدفی پشتش نیست. یعنی
هدفاتون با هم مشترک نیست، پس قطعا رد میشه و فقط وقت خودتون گرفته میشه این بین، چون که احتمال داره که 1 ماه 2 ماه طول بکشه تا ادیتور رد کنه، بعد اون هم 6 ماه 7 ماه تا 12 ماه ریویورها بررسیش میکنن و رد میکنن یا قبول میکنن، پس خیلی عقب میافتید. پس حتما ایمن سکوپ رو چک کنید و بهتون کمک میکنه تو این قسمت بتونید توضیح بدید که چرا چیزی که انتخاب کردید برای مجله هم راستاست با هدفهای مجله و حتما اونجا باید، یعنی شما صلاح میدونید که به اونجا بفرستید. حتما اینجا هم توضیح بدید که برتری کارتون چیه، چی کارتون رو یونیک کرده و چرا باید مشارکت شما توی این لیترچر، توی این ادبیات چی بوده، این رو می‌نویسید و آخر سر هم مثل اون حالت قبلی تشکر میکنید و I look forward to your response رو می‌نویسید. بعدش هم بعد احتراما هم اسم و ایمیلتون رو موتیویشن لتر و کلا هر لتری که باید بفرستید یه چیز شخصی باید باشه، یونیک باشه، یعنی راجع به موضوعتون یا راجع به خودتون. حالا راجع به موتیویشن لتر حرف بزنیم. اگه میخواید برای دانشگاه یا برای کار اقدام کنید، این خیلی مهمه که در نظر بگیرید که این چیزی که می‌نویسید کپی پیست اینترنت نباشه. شما دارید میگید که چون قطعاً استادی که داره موتیویشن شما رو میخونه، دانشگاهی که داره بررسیش میکنه برای بورسیه، یا رکروتری که میخواد شما رو برای کار استخدام کنه، قطعاً 1000 تا 2000 تا موتیویشن قبلش خونده. اگه کپی پیست باشه یا توی اینترنت شما گشته باشید برای مثلا نوشتن یه سری صفت‌ها، خب اوکی، صفت من سخت کوشم رو میتونید بنویسید، ولی اینکه مثلا یکی نوشته که من اینجا رو دوست دارم به این دلیل که کاملا کپی پیست اینترنته، خب همون لحظه رد میشه. پس یه چیز باید حتما مختص به خودتون باشه. خلاصه بنویسید، چون که اگه خلاصه نباشه خب وقت نداره بخونه، بازم رد میشه. بعد یه چیزایی رو انتخاب بکنید، یه ویژگی هایی که مختص به خودتونه، یه مثال هایی راجع به اون بزنید. مثلا اینطوری میتونید بنویسید که اگه مثلا میخواید برای یه رشته که ریاضیش زیاده اقدام کنید، من اولین بار مثلا از این استاد خوشم اومد، یه عالمه فرمولای ریاضی رو قشنگ توضیح داد و من توی ذهنم این سوال مطرح شد که چجوری میتونم این کارو بکنم اون کارو بکنم که بتونم مسئله رو حل کنم، یا از روش‌های مختلفی اون رو حل کردم. یه مثال بیارید، یه مثالی که مخصوص خودتونه و ربط داشته باشه به موضوع. مثلا اگه دارید برای کار اقدام میکنید و کارتون توی گروهه، مثلا مثالی که باید بیارید اینجوریه که میتونه اینطوری باشه، هر مثالی که بر خودتون پیش اومده. توی گروه این وظیفه به من محول شد و من با سایر افراد گروه مشورت کردم و آخر سر هم با هم نتیجه گرفتیم که این کار رو انجام بدیم. اگه کاری که دارید برش اقدام میکنید کاریه که به همفکری گروهی نیاز داره، ولی اگه قراره برید یه جا تنها خودتون تحقیق انجام بدید و هیچ کسی هم همراهتون نیست، خب این مثال اصلا توی این مقوله جایز نیست. شما باید اون چیزی رو بنویسید که ربطی داره به موضوع نامه‌ای که می‌نویسید. مثلا چنین چیزی رو اصلا توی کاور لتر نباید بنویسید اگه برای مجله میفرستید، چون اصلا ربطی نداره به موضوع. پس حتما قبل اینکه اصلا شروع کنید به نوشتن، صفحه دانشگاه رو چک کنید.
یا مثلا اون کاری که میخواید براش اپلای کنید رو چک کنید، ببینید که هدفاش چیه، کلا سازمانه داره چیکار میکنه، دانشگاهه داره میخواد روی چه پروژه‌ای کار کنه. استادی که انتخاب میکنید بهش ایمیل بدید، سابجکتش هم موضوعهایی که کار کرده همراستا با موضوعهای شما هست یا نه. مثلا همون مثالی که زدم برای مجله، مثلا اگه استاده رفته اقتصاد رفتاری کار کرده و شما میخواید بهش ایمیل بدید برای کار کردن مدل های اقتصاد سنجی، خب قطعا شما رو قبول نمیکنه، چون که اصلا همراستا نیست کارتون با چجوری بخواد شما رو راهنمایی کنه یا سرپرستی کار رو به عهده بگیره. بر همین حتما قبلش چک کنید که چی کار کرده استاده. بعد مثلا یکی دو تا از مقالاتی که کار کرده رو بخونید، بگید که من این مقاله و این مقاله رو مثلا بنویسید که من این مقاله و این مقاله رو خوندم، چیزی که برام جالب بوده این و این بوده، به نظرم میتونیم اینجوری اینجوری روش مانور بدیم و یه کار جدید رو پیش بیاریم. خب قطعا شاید اون چیزی که میگید نشه، ولی توجه استاده رو جلب میکنه، به این توجه میکنید که شما جدی هستید، کارشو خوندید، مقالاتی که کار کردیدم همراستاست با کارش، پس همکاریتون جالبه براش. زبان که حتما باید رسمی باشه، دوستانه ننویسید. خب بالاخره یه سری احترامایی باید گذاشته بشه. قطعا با دوستمون قرار نیست حرف بزنیم، با فردی حرف میزنیم که قراره سوپروایزرمون بشه یا رئیسمون بشه برای کار. حتما سعی کنید از مثال استفاده کنید، چی کار کردید تو اون شرایط. مثلا این همینطور برای اینترویو هم، وقتی که این سال برشون گاهی مهم میشه که شما تو اون شرایط چجوری مثلا مدیریت کردید بحران رو یا همچین چیزی. مثلا هدف دانشگاه اینه که شما یه سری کورسا رو بیاید درس بدید، یه سری درس رو بیاید تدریس کنید. شما باید روی این تمرکز کنید که آره من توی مستر هم یا توی لیسانس هم این درس و این درس رو اینجوری درس دادم و بچه ها این تجربه و این تجربه رو داشتن. اگه قراره درس بدید، اگه برای دوره زبانه، مثلا من علاقه‌ای به یادگیری چند تا زبان دارم، زبان مادریم یه چیزی بوده، زبانی که درس خوندم یه چیزی بوده، برام جالبه که زبان دیگه‌ای هم یاد بگیرم. مثلا انگلیسی هم خوندم، الان فرانسه هم جالبه، چون که مثلا چرا فرانسه، خب چرا آلمان اینا، مثلا به فرهنگ و هنر فرانسه علاقه دارم یا به این و این علاقه دارم، و یه چیز شخصی که مخصوص خودتون باشه، یه مثالی که بر خودتونه، از اون استفاده کنید. فرمت استاندارد حتما سعی کنید، مثلا این موتیویشن لتره، اسمتون رو بنویسید، ایمیلتون، آدرستون و بالاش بنویسید که موتیویشن لتره، یا وقتی که سیوش میکنید با موتیویشن لتر سیوش کنید، چون که بر بعضی از دانشگاه ها همینطور برای مجلات مهمه که اسم فایل چی سیو شده باشه. گاهی بهتون ایمیل میدن که این فایل رو اونجوری باید سیو کنید، چون ما توی پوشه هامون اونجوری مهمه که نوشته شده باشه. پس اگه اونجوری نیست تغییرش بدید. حتما از اول موتیویشن لتر بذارید که بعدا ازتون نخوان که تغییر بدید. شاید هم نخواستم ولی خب مرتب تره. بعد اینکه همه رو نوشتید یه بررسی باید بکنید که ببینید اصلا چیزی که نوشتید ربط داره یا نه، و از دوستی بخواید که بخونه تا بتونه بهتون نظرش رو بگه، چون که پرسیدن نظر بقیه هم میتونه ایده ای باشه. حتما مجبور نیستید که انجامش بدید، ولی گاهی بقیه چیزی که میگن یه جرقه ای میزنه، حس میکنید که مفیده،
براتون جالب میشه. حتما روی کاری که میخواید بکنید اونجا تمرکز کنید و با انرژی مثبت نامه رو بنویسید، جوری که اشتیاق شما برای اون چیز رو نشون بده. چه از لحاظ کاری، اگه میخواید کار بکنید، کسی که داره نامه رو میخونه اون حس بهش داده بشه که آره یه آدم مثبت و پر انرژی قراره بیاد که خیلی روی این کاری که وظیفه‌ای که بهش داده شده تمرکز داره و خیلی به صورت عالی میخواد این کار رو انجام بده. حتما آخر نامه از اینکه وقت گذاشتن و اپلیکیشن شما رو بررسی کردن تشکر کنید. پس اول بیاید یه کوچولو خلاصه ای از خودتون بگید، یه کوچولو مثلا توضیح بدید که کی هستید، چرا به اون دانشگاه یا به اون کار علاقه دارید. یه مثال بزنید. مثلا اگه قرار درس بدید، خب اینجا من توضیح دادم که اگه آپشن درس پوزیشن درسم باشه قبلا درس دادم و این تجربه رو دارم، این براشون جالب میشه. بعد بگید که روی چی کار کردید و روی چی دوست دارید کار کنید. روی چی دوست دارید رو حتما گفتم از ایمیل ها، از مقاله هایی که استاد انتخاب یعنی کار کرده از اونا انتخاب بکنید. یعنی اسم استاد رو توی گوگل سکولار سرچ کنید، مقاله هاش رو میاره، اونا رو چک کنید ببینید کدومش به کارتون مرتبط تره. اگه خیلی بی ربطه، مثلا اگه اصلا راجع به آلودگی کار نکردید و الان میخواید به استادی ایمیل بدید که کارش محیط زیسته و کل کارهایی کرده آلودگیه، چیزی که باید بنویسید حداقل میتونید بنویسید که مثلا 2 تا 3 تا کورس محیط زیست برداشتم، بعد اینش برام جالب بوده، استاد اینو گفته و توی ذهن من جرقه زده که میتونم راجع به این تحقیق کنم. این قسمت رو میتونید بولد کنید. بعدش قطعا هدفتون رو باید بنویسید، چی کار میخواید اونجا بکنید. توی آزمایشگاهی که میرید میخواید چی کار کنید، یا بر دور زبانتون مثلا می‌نویسید که من میخوام، میدونم که دانشگاه شما خب قبلا حتما ایم و سکوپ دانشگاه رو چک کردید. دانشگاه شما این موقعیت های چیز رو داره که بر من خیلی جالبه، مثلا آتلیه فلان و فلان رو داره که به نظرم آدم بهتر یاد میگیره زبان رو. بعد راجع به موقعیت شهر یکم توضیح بدید، من اینو تو این شهر دوست دارم. مثلا اگه نانسیه توضیح بدید که مردمش خیلی دوست داشتنی، توی خیابون من راه میرم همه سلام میدن. یا اگه راجع به اورلانه میتونید بنویسید به پاریس نزدیکتره، موقعیت جغرافیاییش برام جالبتره و آلودگی و شلوغی پاریس رو نداره. یه چیز مثبت و بولد بنویسید. از تجربه‌ای که داشتید حرف بزنید. من قبلا مثلا انگلیسی تمرین کردم، برام جالب بوده و دوست دارم زبانهای بیشتری یاد بگیرم. فرانسه رو دوست دارم، به این دلیل علاقم شاید زبانهای بیشتری رو یاد بگیرم رو نخواهید بگید یا هر چیزی. مثلا علاقم به فرانسه به این دلیل بیشتره، به دلیل علاقه خودتون. یا مثلا توضیح میدید که بعدش فرانسه رو میخوام یاد بگیرم، بعدش به این دلیل که میخوام برم دانشگاه فلان رشته رو بخونم و این برام جالبه و دانشگاه چیز رو انتخاب کردم که خیلی توی این رشته قویه و من برام جالبه که اونجا درس بخونم. پس یه کوچولو برنامه‌ریزی آینده‌تون و چیزهایی که میخواید انجام بدید رو هم توضیح بدید. آخر سرم تشکر کنید و آخر ایمیلتون هم
best regard یا sincerely yours یا هر چی که خواستید رو بنویسید. با هر زبونی که خواستید میتونید نه با هر زبونی، فارسی نمیشه، منظورم انگلیسی یا فرانسه بود، میتونید موتیویشن رو بنویسید. اگه بر دانشگاهه، اگه برای مجله است حتما انگلیسی باشه. و آخر سرم که تشکر کردید، احتراما اسمتون، فامیلتون و ایمیل. مواظب باشید بعضی از دانشگاه‌ها اگه برای مؤسسه زبانه که میتونید انگلیسی بنویسید. اگه برای دانشگاهه، یعنی مستر یا لیسانس میخواید شرکت کنید، مثلا رشته مثل روانشناسی، کل دوره‌هاش توی فرانسه به زبان فرانسویه. پس ایمیلی که موتیویشنی که آماده میکنید اگه به زبان انگلیسی باشه خب رد میشه، چون که مثلا شاید منشی انگلیسی بلد نباشه یا کسی که میخواد این مثلا این نامه رو بخونه مثلا انگلیسی بلد نیست، پس حتما باید فرانسوی تهیه بشه. یا مثلا من پیش اومده گاهی به CV یا موتیویشن رو به زبان انگلیسی نوشتم و فرستادم، بعدش ایمیل دادن که میشه فرانسه‌شو بفرستی. پس سعی کنید، خیلی سخت نیست، گوگل ترنسلیت ترجمه میکنه. حتی اگه خواستید اول بنویسید میتونید فارسی بنویسید اگه براتون انگلیسی و فرانسه هر دوش سخته و هر دوش توی سطح بالایی نیست، میتونید فارسی بنویسید و از چت جی پی تی بخواید که تغییرش بده به انگلیسی و فرانسه. هر دو ورژن رو داشته باشید خیلی بهتره. و توصیه‌ای که دارم قبل اینکه بیاید حتما یه موتیویشن لتر، اگه میخواید کار دانشجویی پیدا کنید حتما موتیویشن لتر رو مناسب کار دانشجویی هم بنویسید. خب مناسب کار دانشجویی دیگه قرار نیست بگیم توش مقاله فلان و فلان رو کار کردم یا درس فلان و فلان رو گذروندم که به درد مدرسه به درد دانشگاه میخوره. چیزی که باید راجبش بخونید راجب شغل یه کوچولو میخونید، ببینید که به چی نیاز داره، با توجه به اون به خودتون شخصی سازیش میکنید، به خودتون بستش میدید، بر خودتون مینویسید، یه چیزی که مخصوص خودتون هست رو تهیه میکنید. امیدوارم که خیلی موفق باشید و توضیحات براتون مفید و کامل بوده باشه. اگه سوالی چیزی دارید حتما بپرسید.